مثل خیلی از فیلم‌های دیگه، داستان بامبی هم از روی یک کتاب معروف ساخته شده. کتاب بامبی زندگی در جنگل که توسط یک شکارچی و نویسنده اتریشی به نام فلیکس سالتن در سال 1923 نوشته شده. پنجمین فیلم بلند والت دیزنی بامبیه، فیلمی که در بحبوحه جنگ جهانی دوم تو سال 42 روی پرده سینماها رفت و طی سالهای مختلف چند بار دیگه هم اکران شد. بامبی در 3 مورد تونست نامزد دریافت جایزه اسکار بشه که این 3 مورد عبارتند از بهترین صدا یعنی صدای سام اسلایفیلد، بهترین آهنگ یعنی آهنگ عشق یک آهنگ است با خوانندگی دونالد نویس و موسیقی متن که ساخته فرانک چرچیل و ادوارد هولکوم پلامپه. از نگاه انجمن فیلم آمریکا، بامبی یکی از 10 انیمیشن برتر جهانه. داستان بامبی راجع به بچه گوزنیه که قراره در آینده شاهزاده جنگل بشه و جا پای پدرش بذاره تا بتونه از حیوانات جنگل در برابر شکارچی ها مراقبت کنه. جالب اینجاست گونه گوزنی که در کارتون به نمایش گذاشته شده با گونه توصیف شده در کتاب متفاوته. توی کتاب بامبی یک گوزن از گونه بومی اروپاست، اما توی کارتون از نژاد کالیفرنیاییه. لطفاً توی کامنت ها ما رو از نظرات خودتون مطلع کنید و حمایتمون کنید. در آخر از شما دعوت میکنم که بیننده ویدیوهای دیگه ما باشید. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.